سلام و عرض ادب خدمت همه دوستان. خواستم توضیحاتی در خصوص جلسه پنجمی که در دوره گزارش توجیهی افزایش سرمایه با دوستان بررسی کردیم خدمت شما ارائه بدم. در این جلسه اومدیم و با همدیگه در ارتباط با گزارش توجیهی های مربوط به آن شرکت هایی که از محل مازاد تجدید ارزیابی دارایی های ثابت و یا سرمایه گذاری ها قرار افزایش سرمایه بدن مطالبی رو خدمت دوستان ارائه دادیم. مطالب شامل چه مواردی بود؟ اول اومدیم با همدیگه استانداردهای حسابداری رو من باب تجدید شناخت که در کدوم یک از طبقات دارایی تجدید شناخت ما امکان داره از محل تجدید ارزیابی باشه که سرمایه گذاری رو بحث کردیم، دارایی های ثابت رو هم گفتیم و نامشهود. و یک مثال با هم حل کردیم که اگر شرکتی بخواد بیاد افزایش سرمایه بیاد مازاد تجدید ارزیابی شناسایی بکند، به چه شکل باید باش برخورد بکنه طبق نظر کارشناس رسمی. چه زمانی باید به عنوان کاهش ارزش باشه، چه زمانی به عنوان کاهش جبران مازاد باید در نظر گرفته بشه. این موارد رو با هم دیگه بحث کردیم. روی قوانین با هم بحث کردیم. قوانین عامله رو توضیح دادیم که قانون مالیات‌های مستقیم در این حوزه بود و قوانین عامل‌تر یا قوانین بالادستی که رفتیم با هم دیگه چیکار کردیم. یک مثال اول گفتیم بابت حق اولاد که تفاوت قوانین عامله و عامل‌تر رو با هم دیگه ببینیم. بعد رفتیم با هم دیگه قوانین و بخشنامه‌های بالادستی که بعد از قانون مالیات‌های مستقیم اومده با هم دیگه بحثش کردیم که آیا مازاد تجدید ارزیابی اگر به حساب سرمایه منتقل بشه مشمول مالیات است یا نیست و تحت چه شرایطی مشمول نیست. که اومدیم با همدیگه ماده 14 قانون حد اکثر استفاده از توان تولید رو با همدیگه دیدیم که اومده بود گفته بود اگر شرکتی بیاد مازاد تجدید ارزیابیش رو انتقال بده به حساب سرمایه به شرط اینکه 1 سال بعد از تاریخ ثبت بیاد و این افزایش سرمایه رو کاراش رو انجام بده و ببره در اداره ثبت شرکت ها هم ثبت بکنه، مشمول مالیات نیست و به شرط اینکه بخواد هر 5 سال یک بار این کار رو انجام بده. این موارد رو با هم بررسی کردیم و بعد از اون اومدیم اطلاعیه های سازمان بورس رو، ابلاغیه های سازمان بورس رو در ارتباط با نکات تکمیلی در خصوص افزایش سرمایه از محل مازادها بررسی کردیم. اومدیم روش NAV رو با هم دیگه دیدیم. رفتیم در سایت بورس اطلاعات تابلو رو استخراج کردیم، چگونه باید میانگین گیری بکنیم. برای روش NAV یک مثال با دوستان حل کردیم که اگر فایل اکسلش رو من بخوام به شما نشون بدم، اومدیم فرض کردیم صورت مالی شرکت رو داریم، تعدیلاتش و در نهایت ارزش روز که بتونیم برسیم به قیمت NAV. موارد رو با هم دیگه گفتیم چه تعدیلاتی باید انجام بشه. از محل حق برند اگر باشه باید کارشناس تصمیم دادگستری موارد رو در نظر نگیره. در خصوص زمین و ساختمون با هم دیگه بحث کردیم که باید تفکیک عرضه و عیان مشخص باشه و همچنین اگر محدودیتی در نقل و انتقال ملک هست موارد رو با هم دیگه اومدیم و بررسی کردیم و در نهایت گزارش توجیهی شرکت سایپا و ایران خودرو که به تازگی انجام شده بود افزایش سرمایه‌شون رو هم با هم دیگه نگاه اجمالی انداختیم و نکاتشو خدمت دوستان گفتیم. ممنونم از توجه شما.